بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. با افزودن دکمه در قسمت تاسک بار و دکمه start طریقه باز کردن برنامه دیگه کم نمیشه. یعنی ما دیگه هم طریقه داریم و دوست دارم که در این ویدیو آموزشی هم یاد بدم چطور کلوز کنیم یک طریقه خاص دیگره و چطور اوپن کنیم یک طریقه دیگه. البته ما طریقه سرچینگ از یاد دوست دارم و واسه قرن همچنان و کدام اپلیکیشنی که بخوایم فرضاً نشون میگیم NOTE ببینید که در قسمت خیره PAD هم نشته کرده میتونیم که اپلیکیشن نوتپد باز شود. یعنی از طریق سرچ هم شما اپلیکیشن رو باز کرده میتونید. البته از طریق ویندو R یعنی لوگوی ویندوز رو میگیرم و R افشار میتونم و نشته میکنم نوتپد، یعنی به شکلی هم میتونم اپلیکیشن رو باز کنم. اگه اسمش هم بفهم مثلا مایکروسافت ایج هست میخوایم باز کنم درن MS ایج نشته میکنم انتر و مایکروسافت ایج باز کردم. اما بیاین کمی مایکروسافت ایج یک طریقه دیگه هم باز کنیم. شما از طریق ویندوز لوگو 1 2 تا 5 باز کردین در ویدیو قبلی، اما ما میخوایم یک شارتکت مخصوص باشه بدم. کلیک راست ماوس و در پراپرتیز ما رفتیم و با شارتکت دادیم کنترل شیفت A و حالا اگر کنترل شیفت و A را فشار بدم مایکروسافت ایج با ما باز میشه. اما آیا همین طریقه یا همین تکنیک کلیک راست و پراپرتیز آیا در دکمه استار و دیگه اپلیکیشن قابل اجرا هست یا نیست؟ یعنی ما نیاز داشتیم روی اسکرین آوردیم شارتکت، اما چرا کلش روی دستاب بیاریم اگر میخوایم از کورل را دیگه اپلیکیشن رو باز کنیم؟ پس جوابش این است که لازم نیست روی اسکرین پرتین، فقط موقعش پیدا کنیم. مثلا کورل را میخوام موقعش پیدا کنم، کلیک راست ماوس و میریم سر مور، استفاده میکنم اوپن فایل لوکیشن و میتونم روی کلیک راست و برم سوی پراپرتیز و مستقل با شارتکت اپلای کنم. فرض مثلا کنترل شیفت سی میتونم با کورل را یک شارتکت بگذارم و اپلای کنم. بیاین که من کلوز کنم و یک طریقه دیگری من میخوام یادتان بدم از طریق CMD است و کامند پرامپت است که من زیاد خوشم میاد و کامند پرامپت کار بسیار آسان تر میسازه. مثلا ویندوز R بیایم و CMD نشته کنم و از طریق CMD بخوایم باز کنم. مثلا اگر نشته کنم MS Paint و مایکروسافت پینت باز میکنم، مایرو پاس کلوز کنم، Alt F4 شارتکت کلوز است، نشته میکنم نوتپد و Alt F4 کلوز میکنم. اینا فرض کنید که سافر میخوام باز کنم که توسط CD توسط فلش انستال کرده باشم یا توسط اپ استور خود مایکروسافت میخوام باز کنم. پس مثلا ورد میخوام باز کنم که شارتکتش وین ورد هست، درن اگر انتر میکنم نتیجه نمیده چون این کماندی است که در خود ویندوز نبوده، با ویندوز یک جای نامده. پس در این صورت میتونم شکل start win word و انتر افشار بدین، یعنی کلمه start اضافه کنین و win word و حال بازش کرده میتونم. بیاین که من آلت تب استفاده کنم. خب اینا طریقه بسته کردنش چی است؟ بیاین که من اینو کلوز کنم، قسمی که یادم کلوز از این استفاده اینو کلوز میکنم. اما یک طریقه مخصوصی که من زیاد دوست خوشم میاد وقتی یاد بدم، مثلا نوتپد منشته کنم. اگه بخوایم بسته کنم بالای X کلیک ماوس میکنیم اینو یاد دارین، اما Alt Space C را اگه فشار بدم هم کلوز کرده میتونم. Alt Space C. اگه از طریق کیبورد خیلی سرعتاً خیلی خوب است، بعض وقت کنترل کیو استفاده کنین یا ویندو دبلیو استفاده کنین که کلوز هم انجام میشه. اگر از طریق ماوس میخواین شما دیجی کلیک ماوس کردین، من میگم دیجی دبل کلیک ماوس کنین هم کلوز میشه. این کارم کرده میتونم. اما بیاین که من از طریق CMD این کار کنم، من نشته کنم فرض مثلا start win word و از طریق CMD میخوام بسته کنم این چطور میشه. اولی فانکشنی که دیجی استفاده میکنم و از تاسک لیست است، چون اول ببینین که در ویندوز شما کدام کارها در حالت اجرا هست. اینجا تاسک لیست و انتر افشار میتونم و بسیار اپلیکیشن مختلف هست که باز هست. یعنی ما فقط 3 4 اپلیکیشنی که میشناسیم باز کردیم، میشناسیم و کار میکنیم و دیگه اپلیکیشن در بک‌گراند باز هست، در کانسول در سرور. خب بیاین که یک کار کنیم، ما شما از اینجا وین ورد بسته کنیم. وین ورد ما در کانسول است، یعنی در کامپیوتر ما هست. چطور بسته میشه؟ شما ببینید که هر اپلیکیشنی که اینجا رن شده .exe است. exe یعنی اکزیکیوتیبل مانند، یعنی اپلیکیشن یا برنامه هستن. یعنی ما اکزیکیوتیبل فایل هم پروگرامز ما میگیم. مثلا من میخوام مایکروسافت ایج بسته کنم که خود مایکروسافت ایج دیگه نیست، اما ببینید که 1 تا 2 تا 3 تا 4 5 تا ایج باز شده و اگر من لپتاپ می داشتم چارج لپتاپ من خلاص میشد و نمیفهمیدم که چی صورت گرفته، اگر کلوز کردیم خب کلوز شده. پس بیاین که با طریقه درست کلوز کنیم که هم سرعت کامپیوتر ما بالا بره و هم چارج بتری لپتاپ ما دامتر کار کنه. پس این کارا کرده میتونیم. تاسک نشته کنیم، کل نشته کنیم، تاسک کل و سلش F یعنی فورس مانومتر سلش I M یعنی نامش نشته کنیم. بعد از این نشته میکنیم MS H
و سلش تی اگر از خود چایلد داشته باشه، یعنی از خود دیگه بخش هم داشته باشه، یا باید بسته شم. خب ما exe از یادم نره، دات exe باید نشته کنم چون اپلیکیشن هست و سلش تی و انتر و ببینید که چندین اپلیکیشن کلوز شد، سکسسفول شد، یعنی به طور دائمی بسته شد. حالا اگر ما تاسک لیست نشته کنم ببینید که MSH داخل نیست. یعنی این طریقه بسیار خوبه بسته کردن یک اپلیکیشن هست که از خود بخش‌های مختلف داشته باشه. مثلا که یک چیز رن کردین ویروس دار هست و چندین کارهای دیگه در بگراند انجام میده و ما خبر نیستیم، پس این بسته کردن میدونم. خب بریم سوی وینورد. از وینورد خیلی ساده میشه، تاسک کل نشته کنین. وینورد چون یکی است /f/im/t دیگه لازم نداره، وینورد نشته میکنم .exe و به شکلی وینورد بسته کردم. خب این بود طریق بستن اپلیکیشن از طریق CMD و از طریق خود دسکتاپ هم کار کردیم. Alt F4 هم نتیجه میده که بسته کردن میتونم. خب امیدوارم موضوعات فعلی براتون جالب تمام شده باشه. موفق باشین.